سلام علیکم. روزی ما درباره یک تلفن نو گپ میزنم که تلفن نام داره میزو M6T. چخیلی که ما با شما دستیم تلفن میزو جمع کاروکاش دیزاینش زوبای تلفنی که از دلست مای میزو نام داره میزو M6T که اپراتیفش 3 گیگ 32 گیگا پامی داره. این اکلاس میشه 57 دیاگونال شاید دو تا کامera داره 13 مگاپیکسل پلس 2 مگاپیکسل فرونتال کامراش 8 مگاپیکسل اپراتیفش 2 گیگ با 16 بعد 3 با 32 میشه 32 گیگا внутренний память میشه نه که در سامسونگ دانا میشه ردمی 6 دانا میشه که ردمی 6 نه که اپراتیفش 2 پامتش 32 گیگا تلفنچه دیزاینش فاسونای دیوایسش در گپ نیستای در جاهای کارکابیشنا دیگه تلفنی خوبیش در چه که تلفن در کلانکا داره هر دش одновременно کار میکنه تایپ آی USB کابل با مانند تلفن‌های سامسونگ поддержка میکنه دو سیم کارت با отдельный слот برای فلش کارت مودان در کار ایشو میدونم پنل نویگاسیون فقط یک نوآوری داره که بسیار تلفن‌های برندهای خیلی دانا میشه مقصد در تلفن‌های سیومی بدک безграничный экран не که در جا میتونیم ما همون داتچیکایی که مثل تلفن‌های اندروید دارن همون نیست که مقصد یک تا کنوب کردن مثل آیفون یک نمیشه پامج خیلی وقتی که شما اومدین مثلا میخواین با اما پنلی که نو بدین دهم بدین پس همجا را بالا میکنین میبره با استفاده میکنین اینا میزوی شدیم سیاه با دیگر شبیه میکنن که مخصوص سیتی نیابیتنی هسته در اصل سیتی سرخ میزو корпусش چقدر که شما دیستین میسیونه بطری که در اصل از نگاه اول میتونه که تلفن корпусش نشونه یعنی میتونست که корпуса نکی خیمیته نشونه یعنی اینجا پلاستماس دیده میشه و سپیشکش با مثل هم دیگر تلفن ها لید یارکی میشه دو تا کامera داره اصلا کامراش 13 مگاپیکسل دفعه کامراش 2 مگاپیکسل بعد در خفای دمیشه داتچیکا پیچاتکا پالцев یک نوآوری چه که درونی همه تلفن دا که در دیگر تلفن‌های برندهای خیلی دانا میشه ایمیل کد هستن این بعد Type I USB kabel بعد امپرش دبده سوزه نوازی ما تلفنی میزو را اکتیواسیون میکنیم برای شما نشون میدیم چرا که من با شما گفتم کامera قفوش دیتا خیلی بسیار میدونیم بسیار دما سوال میده که چه باید کامراش کار نمیکنه چه کرده پیش یاتش میمونی کار نمیکنه در دیگرش میمونی کار میکنه در اصل کامera برای وای که مقصد از صورت گرفتن پورتریت مود داشته ده مقصد یک کامراش اصلا کامera پلاستیک کامera بعد دیگه میشه پورتریت که بالای سامسونگ هستش بود فوکوس همه بعد کوچر میکنه با نشون فقط ابجکت کد نمیگیره گیج خیره میکنه کامera فرونتال کامراش 8 مگاپیکسل مقصد ما ایدیت سویت شو آدم در اصل تلفن‌های میزو 4 سویت میشه یک تا سیاه سرخ کبود بعد گل میشه مقصد ما پس دادن تلفن‌های سامسونگ و ردمی یا که میجون در اصل ما کوشش میکنیم که چیزی هسته حقیقت همون چیزا برای شما بفهمونیم بگیم که مقصد فرقی بین ردمی 6A میزو یا که سامسونگ گالاکسی جی در چی بود من مثلا داشتم فهموندم بیشتر فقط ما بگم که سامسونگ گالاکسی جی کم تا فرقش نسبت به ردمی 6A یا که میزو M6T در چه که فقط سامسونگ کچ و اکرانش سوپر آموزه یک بیشتر و میشناسن خوبتره ممکن تلفن ردمی 6A یا که میزو فقط از جهت کامera فقط استفاده بکنه اگر ما یوان فوتو مدل نباشیم که چی نباشیم بود دارم 100% تلفن میزو M6T شما رو میبره بعد 100 دیگه نگاه بگیریم با قوتی بطریش هم 3300 ماچ 3300 ماچ یک پروسسور نوآوری فلایم که یک نوآوری فقط در تلفن میزو هر که خوبیش در چیه بودم که اپراتیفش 3 گیگ رسید دیگه تا میداره خیر بچه‌ها دخترها خدا نگهبان